خوابهایم در آتش لمسی می سوزند. نزدیکم بیا، حتی اگر غریبگان سرگردان کویر همسایه دستان تو را داس زنگارآلود مرگ می خوانند. روزهای طولانی کابوس مهتاب سفر را درد پینه بر پاهای خسته زائر دریاچه خشکیده معنا می کند. نزدیکم بیا، دست مرا بگیر و تا باران اسیدی رستاخیز ببر، بلکه زخم خشک میخای صلیب مرا بسوزاند. بیا ولی دور بمان. از همان فاصله که چشمهای مرا نمی بینی دستی تکان بده. بگذار تصور کنم آن لبخند است بر مهد صورتت. تصور کنی که اشکی نمی ریزم، که نمای دیدارمان امید کششی به سوی آغوش است. لحظه هایی گذرا، دمی شور و شیون، طوفان فروکاهنده فریاد و زوزه بین دو سکوت، دو نبود. تکه های کوچک تکرار شونده صیحه در میان دو هیچ، از شدن تا که شدن. تو گویی از خلایی تا خلایی، نوت‌های خروش را زندگی می کنیم یا کوبه های سکون. تو بگو.